جلو. ولی قبلش شکای مکافه دارم. ببینید خودتون نمیدونم داخل یک صفحه گردآوری رده‌بندی که تیم‌های سوم و چهارم مشخص بشن و در حال حاضر تیم آقای ادریس خالدی 3-1 جلو. خب حالا مساوی شد و الان از ضربات پنالتی قربانی کی بود؟ Amin mama. Apa sudah muka? Amiru, bersama tu? Seko? Mulko. Aima. Agak mira, masa aja lah. Turu toka ya cikgu, turu toka. ازدحام و جمعیت واسه ایگ میشه. خوشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. اداره پست بهم زنگ زد و گفت یه بسته ای از خارج از کشور توسط یکی از بیننده هام به شهرستان لردوگون اومده و الان میخوام برم داخل اداره پست و اون بسته رو تحویل بگیرم. چه؟ ولی بسته رو تحویل بگیریم و بریم داخل خونه ببینیم که
ولی قبلش شکای مکافه دارم سوم نظیر صوت نزهی قطش کنم ها واقعا هوا سرد شده و احتمال بارندگی برف وجود داره. حالا این خانمی رو که داریم مشاهده میکنید و من حالا چهرهشون نمیارم زیر دوربین، هر موقع که من میام اینجا دقیقا همون جا زیر درخت میشینه و شروع به خوندن کتاب ها و بافندگی میکنه که واقعا من تحسینش میکنم و جای تشویق داره. ها واقعا این مرغابی ها یا اردش ها واقعا نسبت به یک زبون ایرانی با آینده بیشتر امیدواره، نه؟ و زندگی شادتری دارن. سرده دوستان، من حالا از پیش اون خانم رد شدم، حالا یه نگاهی به کتابی که داشت میخوند انداختم. تعجب کردم، از شدت تعجب چند مونده بود که شاخ در بیارم. کتابی فکر کنم یک رمان به زبان انگلیسی هستش و فکر کنم این حالا تنها دختر یا زنی هستش که داخل شهرستان لردگان همچین سوادی داره. واقعا بهش افتخار میکنم و افتخار میکنم که من یک همچین همشهری دارم. دوستان، حالا میخوایم بسته دریافتی از دوست و بیننده عزیزمون رو باز کنیم و ببینیم چی داخلشه. ولی خب میدونم که واسه دانش آموزان لطف کردن مقداری لوازم تحریری مثل دفتر و مداد و کاغذ رنگی فرستادن و واقعا از این دوست عزیز و همه شما دوستان عزیز که دارین از این کانال حمایت کنید سپاسگزارم. امیدوارم بتونم جبران کنم این حمایت ها و کمک هاتون رو. بیاییم با هم بازش کنیم. خب اول فکر کنم داخل گمرک باز میشن این بسته ها، چون مسئول اداره پست گفت این بسته های خارج از کشور که وارد ایران میشن داخل گمرک باز میشن. حالا من بذار اون پایه رو بیارم پایه دوربین، فکر کنم حضوری بهتره. خب الان بهتر شد و حالا تسلط کاملتری روی این بسته ارسال داره.
خب یه چیزایی اینجا نوشته، ببینیم. آره باز شده. خب ببینیم چی داخلش هستن. و دوباره ازتون واقعا ممنونم، تشکر میکنم خدمتتون. من نمیدونم، فکر کنم این نسکافه هستش. حالا من اینو بردارم که زبده بدی بهش نده. من اینا رو باید حالا آماده کنم، تقسیم بندی کنم بین دانش آموزان. یعنی قبل از اینکه به دانش آموزان تحویلشو بدم باید ابتدا تقسیم بندی انجام بدم، اونا رو به صورت مساوی تقسیم کنم بین دانش آموزان، بعد اونا رو تحویل بدم. من حالا موبایل خودمون بیارم اینا رو ترجمه کنم. ترجمه. لطفاً به همه یک عدد تیز کن به کودکان بدهید. می توانید بقیه را به عنوان جایزه بین آنها توزیع کنید. چشم، حتما این کار را انجام خواهم داد. اش کنم مدارکاراش حالا به شما دوستان عزیزم نشونشون بدم. این است واقعا قشنگه. دیگه رو ببینم چی هستن. اینا جسن که روی آسفالت میتونم ازش استفاده کنم، کش کنم. آره روی داخلیات مدرسه میتونن از این جسها استفاده کنم. خب اینم نسکافه هستش. من یک عکس از این بگیرم. حالا شاید این یک نامه واسه خودم باشه،
و شاید دوست عزیزمون راضی نباشن که این نامه رو من داخل ویدیو بکنم. عکسم رو هم چاپ کرده. واقعا ازتون ممنونم، خیلی ممنونم. فکر کنم این واسه کاردستی آموزش کاردستی درست کردنه که واقعا بهش نیاز داشتم و واقعا ازتون ممنونم. سپاسگزارم ازتون. سعی میکنم هر شب تعدادی از این کاردستی ها روی که داخل این کتاب آموزش دادن رو درست کنم. دیگه خب اینو من بخونم. ترجمهش میگه بازوبند برای هر کدام دختر، به هر کدوم از دخترها میگه یه دونه از اینا بده. خیلی قشنگه، حالا خودتون هم نگاه کنید، واقعا زیبا. مطمئنم اون دانش آموزان با دیدن این هدیه ها خیلی خوشحال میشه. جیره مو هستش واسه دختر، حتما بهشون میدم. هیچ کنم تعدادش جا مونده، پیداشو کردم. خاطرهای خیلی خوبی با اینا داشتیم. موقعی که بچه بودیم با اینا بازی می‌کردیم، ولی به این قشنگی ما نداشتیم. واقعا به این قشنگی نبودن. دیگه تعدادی مداد بازم جهتن. فکر کنم اینو واسه خودم فرستادم. حالا ببخشید طول میکشه، من تا حالا این کار رو انجام ندادم. این همه هدیه از طرف کسی واقعا دریافت نکردم. یادداشتی واسه من نوشته گاهی فراموش میکنی که عالی هستی، به همین دلیل این یادداشت یادآوری شماست. اینو حتما میذارم جلوی ماشین
نصبش میکنم، روی شیشه نصبش میکنم، چون واقعا زمرش عالی. خیلی ممنونم ازتون. حالا دستبند ببینید خودتون، دیگه نمیدونم تصویر کامل یا نه. واقعا ازتون ممنون. خیلی قشنگ. بازم جیره موه واسه دخترها، دانش آموزای دختر. میدونم، واقعا میدونم خوشحال میشه. خیلی کادو فرستاده، خیلی وسیله فرستادن دوست عزیزمون که هر چقدر من ازش تشکر کنم بازم کم. حالا این کارتون‌های خالی، این کارتون‌ها رو که می‌بینیم پاره هستش توسط حالا کارکنان گمرک پاره شدن، چون می‌خواستن وسیله‌های داخل بسته رو ببینید. بین پسرها پخش کنید. چشم، حتما این کار انجام بدید. خب با اجازت من میبینم چی هستن. اینو بسرسونم من چه وقت بوم نشم من قاطی نکنم. نمیدونم چجوری باز میشه، بستش هم آسیب نزدنی. فردا داخل حالا داخل بسته‌بندی های زیبا اینا رو قرار میدم و روز شنبه به دانش آموزانم تحویل میدم. من با اجازتون با کارت استفاده کنم، چون واقعا نمیتونم. همینجوری باز میشه یا نه؟ نه خرابش. هم مداد دادن و هم از این دستبندهای فوتبالی. همین الان میتونم واکنششون و اون خوشحالیشون رو تصور کنم. پس اینا
بین پسرها پخش بشن. اینا هم شکلات هم فکر کنم دیگه. آها اینا هم کاغذ رنگی هن که باهاشون کار دستی درست کنن. هم کتاب آموزش واسم فرستادن و هم کاغذ رنگی. مقداری برصد فرستادن که روی دفتر بچسبونن، دفترهای مشقشون. بازم جیره هستش، جیره مو سرمدادی هن، 2 تا بست. مداد به علاوه پایکون یا سرمدادی. اون باز شدن. من اینا رو بذارم این بر بعدا درست شد. دیگه خیلی چیزا فرستادن. حالا متاسفانه چون کارتونا رو باز کردن اینا جدا شدن. جت، آره این برای اینه، جت برای حیات مدرسه، برای کشیدن چیز دیگه. این شیرینی ها فکر کنم کدوم اینا رو میگه. این شیرینی ها میگن ریگان هستن. امیدوارم بچه ها دوستشون داشته باشن و حتما دوستشون دارن، من مطمئنم. دیگه فقط به بچه ها توضیح کنیم. متاسفانه اینو من نمیدونم کدومی. حالا دوباره ازشون سوال میپرسم، هر کدومو چه بلد نبودم. اینو زوجریدیه، سرچریدیه میگه واسه من فرستادن. واقعا ممنونم، خیلی ممنونم ازتون، خیلی خوشگله.
حالا من امتحانش میکنم همین الان نصبش کنم. ببخشید. من اینجا نصبش کنم. قشنگ، خیلی قشنگ. حتما این اضافه ها رو من برمیدارم. این بیاد این بر، این بیاد این بر. من نمیدونم اینا چی هستن. مهره فکر کنم. آره واقعا قشنگه. اینم چند دستتون درد نکنه. خیلی ممنونم. حتما بین بچه‌ها پخشش میکنم و ویدیوشو حتما واسهتون میفرستم. این اومده. بین بچه ها توضیح کنید. نمیدونم این فکر کنم حالا مال این هست به احتمال زیاد. این هم که از اینه. ببخشید طول کشیده. قهوه برای خانه. خیلی ممنونم ازت. اینو هم فکر کنم واسه من فرستادن. بازم کاغذ رنگی. این مال این بود. آره. برای به عنوان جایزه برای کودکان در نظر گرفته شده است. نمیدونم کدوم رو میگی. من میچسبیمش اینجا. فکر کنم اینو گفت. تعداد دفتر هم فرستادن که واقعا دفترهایی برای کلاس اولی ها خیلی خوبن، مناسب هستن و در این شهرستان شهر لرزبان همچین دفترهایی واقعا پیدا نمیشن. واقعا ازتون ممنونم. دستتون درد نکنه. اینو حتما به شیشه میچسبونم.
من مرتب شروع کنم دوباره ازشون فیلم برداری کنم. سلامی دوباره خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. خب چند نفری در مورد خانها از من سوالاتی پرسیدن، هم در ویدیوی جدید و هم در ویدیوهای قبلی، و گفتم شاید این ویدیو رو اختصاص بدم به این سوال که خانها چه کسانی بودن و چه کارهایی رو انجام میدادن و آیا هنوز در ایران خانی وجود دارد یا خیر. به خاطر همین حالا من از چند نفر پرسجو کردم، داخل اینترنت سرچ کردم تا اطلاعات دقیقی به شما دوستان عزیز بدم. امیدوارم از این اطلاعات لذت ببرید. خب خان در تاریخ ایران یک عنوان اشرافی و مدیریتی بود که به افراد برجسته و ثروتمند به ویژه در جوامع عشایری و روستایی اطلاق می‌شد. یعنی خانها کمتر در شهرها وجود داشتند و بیشتر اکثرا در روستاها و منطقه‌های عشایرنشین وجود داشتند. این افراد معمولا سرپرستی قبیله، ایل یا منطقه‌ای را بر عهده داشتند و نقش‌های سیاسی، اجتماعی و اقتصادی مهمی ایفا می‌کردند. حالا وظایف این خانها چی بودند؟ خانها سرپرستی ایل یا طایفه را بر عهده داشتند و قوانین عرفی را در منطقه خود اجرا می‌کردند. آنها به حل و فصل اختلافات و دعواهای درون قبیله یا ایل می‌پرداختند. خانها وظیفه داشتند امنیت منطقه و مردم ایل یا منطقه خودش رو تأمین کنه. خان مسئول تشکیل نیروهای نظامی محلی بود. خانها اغلب زمین‌های کشاورزی و دام‌های زیادی داشتند و بخشی بزرگی از درآمد منطقه به آنها تعلق می‌گرفت از طریق مالیات. مردم ایل یا روستاها معمولاً بخشی از محصول یا درآمد خود را به خان به عنوان مالیات پرداخت می‌کردند. خانها واسطه بین ایل یا منطقه خود و حکومت مرکزی بودند. آنها مسئول انتقال دستورات حکومت به مردم تحت کنترل خود بودند و خانها کسانی بودند که وظیفه داشتند مالیات جمع‌آوری شده رو به دولت مرکزی تحویل بده. و آیا هنوز در ایران خانی وجود دارد یا نه؟ حالا چیزایی که من داخل اینترنت پیدا کردم و داخل یک صفحه گردآوری کردم، گفته پس از اصلاحات ارضی که در دوره محمد رضا شاه پهلوی در سال 1340 هجری شمسی اتفاق افتاد، قدرت خانها به شدت کاهش پیدا کرد، زیرا زمین‌های کشاورزی بین مردم تقسیم شد. پس از انقلاب 1357 قدرت خانها به صورت کاملا چشمگیری کاهش پیدا کرد و خانها عملاً دیگر جایگاه سیاسی یا تأثیرگذار نداشتند. با این حال در برخی مناطق عشایری و روستایی هنوز هم افرادی با نفوذ از نوادگان خانها
یا بزرگان ایل وجود دارند که به صورت غیر رسمی با عنوان رهبران محلی شناخته میشن، اما قدرت آنها محدود به مسائل درون طایفه هستش و جایگاه رسمی نداره. خب بازم حالا من یه سال دیگه پیدا کردم که خانهای ظالم چه کارهایی میتونستن انجام بدن و آیا همه خانها ظالم بودن یا نه. خب متاسفانه قدرت واقعا چیز بدیه و شاید اگر من هم قدرت داشته باشم کارهای بسیار بدی رو انجام بدم. حالا در گذشته خانهای خوبی وجود داشتن و خانهای بدی هم نیز وجود داشتن. ببخشید. خانهای بد کارهایی که میتونستن انجام بدن و انجام دادن شامل این کارها بود. خانها از کشاورزان و روستاییان یا دامداران مالیات‌های بسیار سنگینی می‌گرفتند، حتی زمان که محصول کافی نداشتند و بارندگی خوبی وجود نداشت یا قحطی در اون سال بود. خانها چون قدرت زیادی داشتن با متوسل شدن به زور زمین‌های مردم رو تصرف می‌کردن. مردم محلی مجبور بودن که به صورت رایگان برای خانها کار کنند. مثلا از گوسفندان یا دامهای خانها نگهداری کنند یا به زمین‌های زراعتی اونها بپردازند، از اونها مراقبت کنند و اونها رو درو کنند. و اگر کسی هم با این مسئله مشکلی داشت و اعتراضی خواست انجام بده، خانها اونها رو سرکوب می‌کردند. خانهای ظالم از زور برای تحمیل خواسته های خود استفاده می‌کردند و مردم را به خاطر نافرمانی به صورت ناعادلانه مجازات می‌کردند. شکنجه یا کشتن مخالفان یا کسانی که از پرداخت مالیات امتناع می‌کردند یکی از روش‌های خانهای ظالم بود. شاید این کاری که خانهای ظالم انجام داده واسهتون جالب باشه. خانهای ظالم به زور حالا دختران سایر مردم عشایری یا روستایی رو به ازدواج خود یا سایر اطرافیان خود در می آوردن. و همونطور که گفتم اگر کسی مخالفت می کرد اونها رو می کشتن یا شکنجه می کردن. تعبید یا حذف مخالفان، کسانی که در برابر ظلم ایستادگی می کردن تبعید، زندانی یا حتی کشته می شدن. حالا اگر خانها متوجه بشن که چند نفر از افراد ایل دارن با هم متحد میشن و این اتحاد برای قدرت اون خطرناکه، بین اونها تفرقه مینداخت و این تفرقه باعث میشد اون اتحاد از هم بپاشه و قدرت خان کاسته نشه. حالا پیامدهای این ظلم رو واسهتون میتونم بگم. مردم در فقر و بدبختی زندگی میکردن اون موقع. مهاجرت گسترده به دلیل فرار از ظلم و ستم رخ میداد
شورش‌ها و قیام‌ها علیه خانها شکل می‌گرفت که در مواردی به تغییرات اجتماعی و سیاسی منجر می‌شد. حالا همه اینها رو من قبول دارم. یک مثالی بزنم از گفته‌های ریش سفیدان منطقه حسین پورها. حسین پورها اصلا خانی نداشتن و قبلا در منطقه سردشت فامیل خالدی خان داشتند که بسیار قدرتمند بودند و از طرف نیروی مرکزی حمایت می شدند و این قدرت باعث شد نسبت به حسین پورها زور بگن و حسین پورها متاسفانه در اون زمان در رنج و بدبختی زندگی می‌کردن. حتی یاد دارم که مادر بزرگم واسم تعریف می‌کرد وقتی می‌خواستن برن از چشمه آب بیارن، مشک‌ها و ظرف‌های آب اونها رو توسط نیروهای خان پاره می‌کردن. یا اینکه اگر خود مردم روستا یا حسین پورها زمین کشاورزی داشتند، به زور اون زمین رو تصرف می‌کردن و به زور اونها رو مجبور می‌کردن که زمین‌های کشاورزی اونها رو درو کنن و خیلی کارهای دیگه انجام دادن که حالا بعد از اصلاحات ارضی که توسط محمد رضا شاه پهلوی صورت گرفت و بعد از اون تغییرات حکومتی که بعد از انقلاب اسلامی صورت گرفت، قدرت خان به صورت چشمگیری کاهش پیدا کرد و الان حسین پورها نسبت به خالدیا هیچ فرقی ندارن و همه با همدیگه مثل رفیق، دوست یا برادر با هم دارن زندگی میکنن. و یک نکته دیگه، خانها داخل منطقه سردشت اعتقاد داشتن نباید از ایل حسین پور دختر برای ازدواج انتخاب کنیم، چون میترسیدن فرزندانی که از طریق اون دختر متولد می شدن طرفداری حسین پورها رو انجام بده. حالا برعکس می گفتن باید به حسین پورها دختر بدیم. اینجوری هم بین حسین پورها تفرقه می انداختن و همین که نوادگان اون دختراشون میتونستن از خانها طرفداری کنن. خب برسیم به سوالات سایر دوستان. امیدوارم که از این اطلاعات خوشتون اومده باشه و دوست داشته باشه. دوست عزیزی نوشته اگر زنی از کشور دیگر به ایران سفر کند آیا باید موهای خود را بپوشاند؟ خب من واقعا به این سوالات چندین بار جواب دادم. بله، خب طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران حجاب در ایران اجباری هستش، ولی خب به اون صورت هم نیست که کامل پوشیده باشی. من حتی چند تا کلیپ داخل فضای مجازی دیدم که از ژاپن، کره، لهستان، انگلیس وارد ایران شدن و فقط یک کلاه گذاشته بودن و آزادانه رفت آمد می‌کرد. آیا میوه ها در ایران اینقدر ارزان هستند که کیلویی میخورید؟ نسبت به سایر کشورها میوه در ایران ارزونه و ما ایرانی ها عادت داریم
زیاد میوه بخوریم. به خاطر همین میوه ها به صورت کیلویی فروخته میشه. در مورد چند کانال از من سوال پرسیدین که متاسفانه قادر به جواب دادن نیستم، ولی میتونین از طریق واتساپ سوال بپرسین که آیا این کانال در چه شرایطی قرار داره که من پاسخ بدم. ولی این زمان پاسخگویی واقعا طول میکشه، چون متاسفانه وقت کافی ندارم و بابت این ازتون معذرت خواهی میکنم. قیمت تلفن همراه با اینترنت در ایران چقدر است؟ این بستگی به مدل گوشی داره و قیمت اینترنت در ایران روز به روز در حال افزایش هستش و نسبت به درآمدی که ما داریم واقعا گرونه. امران، من مردها را دیدم. آیا زنان مسلمان می توانند با لباس شنای مناسب مانند مایو در سواحل رودخانه ها شیرجه بزنند؟ اگر منظورتون در کشور ایران هستش، خیر، متاسفانه همچین اجازه رو ندارم. آیا طبیعی است که والدین کودکی را از خانه بیرون کنند و او را در چادر و او در چادر زندگی کنند؟ فکر کنم منظورتون خودم هستم. حالا من به خاطر مشکلاتی که داشتم مجبور شدم داخل چادر زندگی کنم و نه، طبیعی نیست. اکثر پدر و مادرها فرزندشون رو دوست دارن و شاید هم پدر و مادرم منو دوست داشته باشن، ولی خب در عمل نشون نمیدن. خب دوستان، به این سوالات من پاسخ دادم قبلا. امروز میشه نحوه ساخت فرش ایرانی را به ما نشان دهید؟ شاید باور نکنید، ولی من قبل از اینکه این سوال را بپرسید به چندین نفر زنگ زدم که تولیدی فرش داشتم، ولی متاسفانه اجازه ندادن از اون مکان فیلم برداری کنم و سعی خودم میکنم که یک مکانی پیدا کنم تا بتونم از نحوه ساخت فرش ها فیلم برداری کنم. آیا با پسر کوچکی به نام آراد نسبتی دارید؟ متاسفانه نمیشناسمش آراد رو، ولی خب اسم واقعا قشنگی داره. من میبینم که مردم بدون هیچ وسیله حفاظتی در کوهها حرکت میکنند، در کوه زندگی میکنند، اما شما حیوانات وحشی زیادی در آنجا پرسه میزنید. خرس، پلنگ، گرگ. آیا مواردی وجود داشته که حیوانات به مردم حمله کنند؟ خب در گذشته بله. حالا چند نفری که هنوز زنده هستن با پلنگ، خرس و گرگ ها درگیر شدند، ولی در حال حاضر به ندرت این اتفاق میفته که حیوانات وحشی به انسان ها حمله کنند. امران، هزینه سفر به آن جزیره چقدر است؟ من متاسفانه واقعا نمیدونم، چون تا به حال به اون جزیره نرفتم و واقعا دوست دارم به اون جزیره برم و شاید واسه تعطیلات سال نو ایرانیا، یعنی عید نوروز، برم کیش.
چرا چمنزار یا غذا برای گوسفندان رشد نمی کند؟ ایران حالا در این منطقه کوهستانی چون آب و هوا بسیار سرد هستش، سبزیجات و علوفه رشد نمی کند، به خاطر همین پرورش نمی ده. من چند شبکه میبینم که با پسر عموها ازدواج میکنند. این فرهنگ اشاریه است یا فرهنگ ایرانی؟ این هم فرهنگ اشاریه هستش و هم فرهنگ ایرانی. و حتی یک جمله دارن ایرانی ها چی میگن، عقد پسر عموها و دختر عموها رو داخل آسمان ها بستن و این نوع ازدواج رو مقدس میدونن. اگر خودروی شما سندی به نام شما باشد و برادرتان سند را بدزدد، آیا می تواند مالک آن باشد؟ خیر، نمیتونه. تا زمانی که من برجه انتقال مالکیت رو امضا نکرده باشم، صاحب اون ماشین خود بنده هستم و اون سند هیچ ارزش قانونی نداره و من میتونم هم شکایت کنم از طریق دادگاه و همین که یک سند دیگه واسه خودروی خودم تقاضا کنم. خب این سوال در مورد خانها بود که جواب دادم بهتون. در مورد ازدواج موقت سوال پرسیدیم چه نوع ازدواجیه. خب اگه دوست داشته باشین اطلاعات کاملی درباره این نوع ازدواج در ویدیوی بعدی بگم، چون واقعا یک پروسه یا بگم اطلاعات بسیار زیادی داره. استاد عزیزم میشه برام توضیح بدی کشوری به ثروت ایران چطور این همه فرق دارد؟ به خاطر مسئولین بیکفایت، مسئولینی که فقط به فکر جیب خودشونن، مسئولینی که رفاه و آرامش مردم رو دوست ندارن. آیا به عروسی‌های قبیله‌ای دعوت می‌شوید و در این صورت موظف هستی که در آن شرکت کنید؟ خب موظف نیستم که در جشن عروسی‌ها شرکت کنم، ولی خب من اگر هم کسی من رو به جشن عروسی دعوت کنه به اون جشن نمیرم، چون حدود 2 سالی هستش که تصمیم گرفتم به جشن عروسی هیچ کدوم از دوستان یا فامیلا نرم. این هم یک دلیل بسیار شخصی هست چون متاسفانه نمیتونم جواب بدم. امیدوارم از این بخش پرسش و پاسخ لذت برده باشید. بقیه سوالات رو اگه اجازه بدین من در ویدیوی بعدی بخونم. امیدوارم هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز و طولانی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.